سلام علیکم، چطوری؟ چه خبرها؟ امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. دارم میرم یه دوتا کار انجام بدم، گفتم بیام اینجا یکم با هم حرف بزنیم. دارم میرم کفشمو پس بدم، یه دونم یه کار بانکی دارم. اول از همه میخواستم ازتون تشکر کنم، خیلی حال دستمو پرسیده بودین. حالا گفتم شاید براتون جالب باشه که بگم چقدر هزینه درمانم شد. خب من بیمارستان خصوصی رفتم، ولی خب بیمه دولتی داریم ما. انگشتم 8 بخیه خورد که هزینه شد حدوداً 7000 لیر. برای من جالبه بدونم که الان مثلا شما اگه تو کشورهای دیگه هستید بگید که این مثلا هزینه یه همچین جراحی کوچیکی سمت شماها چقدر میشه. الان مثلا قیمت ایرانی‌ها رو نمیدونم، مثلا فکر میکنم که اینجا، یعنی چیزی که میدونم اینجا گرونه. البته اگه میرفتم بیمارستان خصوصی بیمارستان دولتی اصلا خیلی خوب ارزون تر شد، ولی ریسک نکردم. حالا بگذاریم بریم سر اصل مطلب. خب حالا قراره بهتون بگم که این ویدیو قراره در مورد چی باشه، چه موضوعی در موردش میخوام صحبت کنم. توی این ویدیو قراره در مورد شیرین ترین قسمت زندگی یعنی پول صحبت کنیم. میخوام بهتون یه سری شغلا بگم که شما همون اول که میایید توی ترکیه بتونید درآمد داشته باشید. تا آخر ویدیو با من باش. چرا؟ چون آخر ویدیو میخوام بهت بگم که یه سری شغلا هستن که شما میتونید درآمد دلاری داشته باشید و نیازی به اجازه کارم بابتش ندارید. پس حتما تا آخر ویدیو رو ببین. تو مسیر اینو بهتون نشون بدم، ساختمونا رو میبینید؟ اینا خیلی ساختمونای معروفی هن. اینی که جلوش بسته است که 2 سال پیش خیلی شدید سوخت، که خونه ابراهیم تاتلیس هم توی همین ساختمون بود که سوخت، که دیگه حالا دارن بازسازیش میکنن، دارن درستش میکنن. اول اینجا بهتون نشون میدم، اینجا مردم میان میشینن بازی به اسم اوکی میکنن، بعدم که چای میخورن، یه جورای قمار میکنن. خب همه ماها وقتی ایرانی شغلا یا یه سری مهارت ها داریم دیگه، حالا بعضی هم ندارن، واسه اونم راه حل دارن. خب شما باید چی کار کنید؟ شغلتون رو یا باید بیاین قسمت آموزشش رو در نظر بگیرید، یعنی اون مهارتی رو که داشتید، مثلا چه میدونم فرض کن شما نقاش بودید، مثلا معلم موسیقی بودید، مکانیک بودید، هر چیزی. خب باید اون مهارتی رو که دارید تبدیلش کنید به بعد آموزشی و به صورت پکیج یا اون تجربه‌ای رو که دارید میتونید اینا رو عرضه کنید. خب این یه راهیه که شما میتونید درآمد داشته باشید. یا اینکه به صورت فریلنسری کار میکنید. خب مثلا شما طرف طراح گرافیکه، کارهای کامپیوتری و آیتی میکنه، مثلا ادمینی اینستاگرام. خب اینا همه کارهاییه که شما میتونید به صورت فریلنسری انجامش بدید. خب حالا اون موقع ها تا مثلا 3 سال پیش این کار توی ترکیه نمیشد انجام بدی، یعنی باز به صورت غیر قانونی بود، ولی یعنی باید شرکت ثبت میکردی و داستانای خودش رو داشت. اما اومدن یه قانون گذاشتن واسه کسایی که فریلنسرن یا از توی سوشال مدیا دارن پول در میارن، یه مسیری رو طی میکنی که میتونی مالیاتش رو پرداخت کنی و به صورت قانونی باشه، هیچ مشکلی نداره. یعنی کسی نمیتونه بیاد بگه شما اجازه کار نداری پس نمیتونی کار کنی، یا به صورت فریلنسری کار کنی. پس تا الان اینطوری شد که شما اگه میخواین مهاجرت کنید یا باید شغلی که دارید، یعنی مهارت چیزی که بلدین رو ببریدش تو حوزه آموزش، به صورت پکیج بتونید بفروشیدش. الانم بازار پکیج خیلی داغه، خیلی خوب، یعنی خیلی از مثلا من میشناسم اینجا یه نفر معلم نقاشیه،
الان جایی نمیره نقاشی آموزش بده، اما پکیجای آموزشی نقاشی مثلا داره میفروشه. یا اینکه برید تو حوزه کارهای فریلنسری که اصلا شاید بتونید با کشورهای مثلا خارجی کار کنید، درآمد دلاری داشته باشید. چون اینجا زمانی که میای دسترسیتون به سایت ها بیشتر اگه کار فریلنسری میکنید راحت‌تر میتونید با کشورهای دیگه ارتباط بگیرید. واسه همین راحت‌تر میتونید کار پیدا کنید از این بابت که هستن خیلی اینجا دارن اینطوری درآمد یعنی کسب میکنن و اموراتشون رو میگذرونن. این از این. خب اگه تا اینجای ویدیو اومدید لطفاً سابسکرایب کنید، لایک کنید، چون اینجوری باعث میشه به من انرژی بدید که من ویدیوهای بیشتری آپلود کنم. خب اگه شما آدمی هستید که حالا مهارتی ندارید، تازه اول مهاجرت سردرگم شدید که چیکار نکنم، بهترین گزینه برای شما راه اندازی آنلاین شاپه. ناگفته نمونن، به محضی که شروع میکنید آنلاین شاپ رو راه بندازید همه شروع میکنن به انتقاد کردن، همه حالا آنلاین شاپ زدن، این همه آنلاین شاپ. اصلا توجه نکنید، خیلی هم آنلاین شاپ خوبه. شما حداقل سودی که میگیرید 30%، یعنی کف راحت یه ذره تمرکزتون رو بذارید روش، تلاش کنید، راحت میتونید از آنلاین شاپ درآمد داشته باشید. ناگفته نماند اصلا زن و مردم نداره. الان خیلی از آنلاین شاپ های اینجا که خیلی خوب دارن فعالیت میکنن مردا هستن. کامل میتونید درآمدزایی داشته باشید. بعد اینکه خب با خیال راحت میتونید توی اون تایم که حالا هنوز کار پیدا نکردید میتونید پول در بیارید. اصلا به حرف بقیه توجه نکنید، چون اصلا همیشه همینطوریه. به محضی که شما یه کاری شروع میکنید همه شروع میکنن به نظر دادن که همه سعیشون اینه که شما اون کار رو بذارید کنار. توجه نکنید. خیلی چیز خوبیه، خیلی گزینه خوبیه. حتی ممکنه انقدر تو کار آنلاین شاپ خوب بشید که یعنی گسترشش بدید، بتونید عمده بفرستید، بتونید با مزونای ایران کار کنید. فقط کافیه یکم تو کارتون جدی باشید و اصلا به حرف بقیه گوش ندید و مسیرتون رو ادامه بدید. این از این. خب اکثر ماها وقتی میخوایم مهاجرت کنیم پلن داریم دیگه. خب میگیم مثلا 6 ماه دیگه، نه 1 سال دیگه، نه 3 ماه دیگه میخوایم مهاجرت کنیم. ببینید یوتیوب داشتن یکی از اون کارهاییه که شما میتونید توش درآمد داشته باشید، ولی بعد اینو در نظر بگیرید که کار یوتیوب یه کار مثل سرمایه گذاری بلند مدت زمان بره. ولی اگه از قبلش که مثلا توی ایرانی شروع کنید به فعالیت کردن حتما نتیجه میگیرید و قشنگ میتونه کامل به شما درآمد بده. چون وقتی که توی یوتیوب فعالیت میکنید صرفا میدونید که درآمدش از روی چیز نیست، یعنی روی تبلیغات نیست. و شما اگه مهارت داشته باشید و توی حوزه کاری خودتون توی یوتیوب فعالیت کنید میتونید همون بسته‌های آموزشی رو که حرفشو زدم بفروشید. میتونید اگه مثلا معلمید مثلا دانش آموز بگیرید. اگه کارتون تو حوزه املاک میتونید مشتری بگیرید، اعتماد مردم رو جلب کنید. پس یوتیوب رو جدی بگیرید. حالا یه شغل هست اینجا که اینو زیاد کسی در موردش نمیدونه، ولی خب خیلی میتونه واقعا نجات دهنده باشه براتون و یه کار کاملا قانونیه که نیاز اجازه کارم نداره. ویدیو رو لایک کن تا بهت بگم که چطوریه. کارام هم رفتم انجام دادم، حالا دیگه دارم برمیگردم خونه. قبل از اینکه بهتون بگم اون شغل رو میخواستم بهتون بگم که توی مقوله درآمدزایی شما میتونید چند تا چیز رو امتحان کنید. خب این از این شاخه به اون شاخه پریدن نیست، این کسب تجربه است. فقط اینکه امتحانش کنید حتما. یعنی شما همزمان میتونید از یوتیوب درآمد داشته باشید، میتونید آنلاین شاپ داشته باشید، میتونید در کنارش مهارتی رو که دارید گسترش بدید، میتونید پکیج‌های آموزشیتون رو بفروشید،
خیلی کارا میتونه، یعنی ببینید وارد شدن تو سوشیال مدیا یا داشتن یه موبایل و یه اینترنت فضاییه که همه آدما دارنش، ولی خب هر کسی اون استفاده درست رو که باید بکنه نمیکنه. فقط کافیه اون مسیر درست رو برید و تمرکزتون رو بذارید روش. میبینید که هر جای دنیا که باشید میتونید اون درآمد رو داشته باشید و حتی به دلاری و یورویی داشته باشینش. پس به نظر من قشنگ میتونید روی این قضیه سرمایه گذاری کنید. اون موقع است که دیگه شما زمانی که مهاجرت میکنید دیگه استرس اینو ندارید که حالا درآمد زندگیم از کجا باشه. ناگفته نمانه حالا ترکیه محدوده، ولی کشورهایی مثل حالا کانادا خب مردم، یعنی کسایی که بهش مهاجرت میکنن شانس بیشتری دارن. مثلا خب میتونن توی اوبر کار کنن، میتونن مثلا کار کارگو انجام بدن، مثلا بسته ها رو برسونن. یعنی هستن کسایی که اونجا فقط یه دونه اسکوتر دارن، بسته میرسونن، غذا میرسونن و قشنگ میتونن درآمد دارن. یا مثلا خیلی از دانشجوها توی کشورهای دیگه با همین کارا دارن اموراتشون رو میگذرونن. پس کاریه که میتونید راحت باهاش درآمد داشته باشید، فقط باید تمرکزتون رو روش بذارید. اصلا تاکید میکنم و حرف هیچ کسی گوش ندید که این کارو نکن، این درآمدی نداره، این فلانه، این بیسانه. خب حالا اون شغل چیه؟ توی استانبول و آنکارا یه سری خب سفارت کشورهای مختلفه دیگه. خب اینا همیشه نیاز دارن به آدمای فارسی زبان. که توی سفارت کار کنه. نیاز به اجازه کار اصلا نداره، خودتونم برید سرچ کنید متوجه میشید. بعد زبانش هم که اصلا میخواد فارسی باشه و اصلا این فرصت‌های شغلی کم نیستن. خیلی از جاها، خیلی از این کسایی که کار اقامت و کار کاریابی تو ترکیه میکنن یک عالمه از شما پول میگیرن که همین شغل فقط به شما معرفی کنن. خب که شما فقط شانستون رو امتحان کنید. حقوقاشون هم به دلاری متفاوته، بین 1200 1500 تا $1000 هم میده. فقط باید اینو در نظر بگیرید که این فرصت فقط توی استانبول و آنکارا، توی جایی مثل ازمیر نیست، چون ازمیر چون سفارت نداره، یعنی مال کشورهای دیگه اونقدر گسترده نیستش. روی این شغل حتما میتونید که شانستون رو امتحان کنید، مخصوصا اگه شماهایی که تازه میاین، تایم خالی داری، جوونی یا حالا دانشجویی. فکر میکنم که حتی به عنوان پارت تایم هم میشه اونجا مشغول به کار شد. فقط باید یه تحقیق کوچیکی کنید و سی ویتون رو بفرستید. این شغلایی بود که شما میتونید ازش کسب درآمد کنید هر جای دنیا که باشید. البته یعنی منظورم اینه به هر جایی که مهاجرت کرده باشید. کار فریلنسری، سوشیال مدیا، کارهای ادمینی، کارهایی که نیاز ندارید شما مثلا تو محیط باشید و خیلی تعداد این شغلا زیاده. کارهای گرافیکی. پس به نظر من یا وارد کار سوشیال مدیا بشید یا مهارتی رو که دارید به سبک، یعنی به روزش کنید و که بتونید ازش پول در بیارید. امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما نظرتو به اشتراک بذار با من. ببین اگه که میخوای میتونی شغلتو برای من کامنت کنی، من بگم که مثلا بازار کارش توی ترکیه به چه شکله تا حدی که اطلاعات دارم. امیدوارم خوشت اومده باشه، به دردت خورده باشه. اگه این ویدیو به کار کسی میاد حتما براش بفرست. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار و شاد باشید.